تارپمون رو وصل کردیم. آتیشمون هم فعلا تو این بارونه، اگه خاموش شد دیگه میبرم زیر تارپ. بارون شدید گرفته. بچه ها سلام، ساعت 4:40 صبح. ما دیشب نتونستیم بخوابیم، میخواستیم تازه 4 بیدار شیم، نخوابیدیم. یه صبحونه هم خوردیم و داریم حرکت میکنیم. نفسم دور از نفست در سینه بپوسم، تو قبل یا کناره تا آخر عمرت نهانه، نفهمستم میخوانه تو میزم سم تو نگات هر یکیش و چشات وقتی دستم خالی باشه، وقتی باشم عاشق تو. خب اومدیم اینجا یه املت زدیم، بد نبود، خیلی خوبم نبود. شب نخوابیدیم و میخوایم یه ساعت تو ماشین بخوابیم بعد حرکت کنیم. 35 کیلومتر دیگه میرسیم. ساعت هم الان 6:30 صبح. پیمایشمون هم مثل اینکه فایده نداره. یه نیم ساعتی هست من دارم اینجا رو میچرخم و پس میخوایم برگردیم بریم اون پلن بی که داشتیم و از این مسیر دیگه اون پیمایش رو انجام بدیم. اینجا سرخکلاه کلن کوهستانیه، یه روستاییه که رو کوه بنا شده. خیلی جای قشنگیه. اون قسمت ها هم میتونستیم کم کنیم ولی باز رو شیب خیلی تندی از کوهه. نه چجوری چه رفتیم نه اونجا؟ رفتنش رو پیاده میریم تا اونجا رو رفتیم دیگه. ما تا اون قسمت ها رفتیم. خاکی داره اونجا میتونستیم بریم ولی خب باز رو کوهه، خیلی جای صاف. شیبه آره کلا اینجا رو شیب خیلی تندی هم داره. اینجا من یه چشمه هم پیدا کردم، گفتم بالاتر بودم. اینو زمانی که می‌خواستیم بیایم پیدا کردم. خیلی جای خوبیه. این ته اینو میشه گرفت و رفت ابتدای این چشمه رو پیدا کرد، ولی خب خیلی این جنگلش کلا همراه با شیب فوق‌العاده‌ایه و فکر نکنم اصلا بشه پیمایش کرد. همین چشمه خیلی خوب داره. گفتم اینم براتون بگیرم ببینید، شاید صدای آب خیلی نیفته و من خیلی راضیم و از این صدای آب خیلی دارم لذت میبرم و میخوام یه همچین جایی پیدا بکنم که یک آبی کنارمون باشه، بتونیم کم سایتمون رو بزنیم با یه فاصله از آب. میریم حالا برای لوکیشن دوم. دیگه ویدیو نمیگیرم تا برسیم به اونجا. از لب جاده سوادکوه اومدیم روی این پل آهنی که یه آب نسبتاً مثل که بارون اومده، گلی هم هست ولی میاد. آره این رفیقم هم داره ماهی میگیره ولی به نظرم که اینجا ماهی گیرش نمیاد. رفت ماهی میگیره اینجا. جای جالبیه، دشت فوق‌العاده هم پشت سرمونه و ما میخوایم بریم این جنگلایی که پشت سر منه، بریم جایی پیدا کنیم ببینیم چه جوری میشه. خب اومدیم تو مسیر پیمایش جدید. فعلا تا مسیری مثل این که جاده است و حالا آدمای زیادی هم این اطراف کمپ کردن و یک چشمه هم اینجا هست که این سر این چشمه فکر کنم خیلی بالاتره. حالا باید من برم پیداش بکنم. همون آبی که از زیر رود رد میشه این هم به اون رودخونه میپیونده.
من دارم میرم بالا. یه چیز جالبم الان دیدم، این باتلاقه است بچه ها. اینجا کاملا باتلاقیه و خیلی ها اومدن این لبه اینجا پا گذاشتن و تست کردن که این باتلاقیه یا نه. ولی مثل این که باتلاقیه. حواستون باشه میاید جنگل خیلی جاها، حالا اینجا که واضح تر، حتی تو بیابون هم این موضوع هست که یه سری جاها باتلاق، حالا شن، اینجا هم که باتلاق آبه و گل. خیلی باید حواستون باشه. خب ما میریم جلوتر، من میرم جلوتر، خانم من ماشین رو میاره یه بررسی کنیم و یه جا ماشین رو پارک کنیم و پیمایش رو شروع بکنیم. اینجا من یه خونه قدیمی دیدم که کلا دیگه متروکه است و پر از خزه و اینا شده. اینا فضای پشتی منه. یه جنگل انبوه خیلی خوبی داره، فضای نسبتا صاف داره، ولی خب اون پایین آب داشت، آب نداره اینجا. و اینکه من دنبال یه چیزی هم که ماشین یه جا پارک بشه دست نخورده تر باشه که یه پیمایشی بکنیم. هرچی میایم فعلا ماشین هست و آبم تموم شد، چشمه هم تموم شد، ماشین هست. حالا اینو من تا آخر میخوام برم ببینم که به کجا میرسم. یه درخت فوق‌العاده زیبا پیدا کردم، اسمشو دقیقا یادم نیست اسم این درخت چی بود، استرینگی همچین چیزی اولش داره. ریشه هوایی داره این درخت، ریشه هاش از بدنش میرن بالا و شروع میکنن ضخیم شدن و قوی شدن و بعد از یه مدتی این ریشه ها انقدر زیاد میشن که تنه اصلی درخت رو از بین میبرن و خودشون یه درخت میشن. ما ماشین رو پارک کردیم و اومدیم این برای سری بزنیم ببینیم که چه مسیری رو پیدا میکنیم به آب نزدیک باشه. آب اگه صداش بیفته اون پایینه و فعلا یک خیلی هم از ماشین دور نشدیم، ولی خب فضا خیلی خوبی فعلا پیدا کردم. یکیش همین سکوه، خیلی شیب خیلی نامناسبی داره. این نعنو هم آوردم میخوام وصل کنم، اینجا نمیشه. ولی اون پایین اون قسمتی که سبز هم نیست، کف زمینش هیچ چیزی رشد نکرده، خب به نظر خط صافی میاد و یک مقدار پایین ترش هم آبه. نه خیلی لب آبیم، هم به آب دسترسی داریم و اینکه اگه حیوانی چیزی هم شب بیاد آب بخوره مزاحم ما نمیشه. یه خوبی که اینجا داره، از این سمت شیب خیلی زیادی داره، اون نقطه خوبی که داره از این سمت شیب زیادی داره. شب مثلا حیوانی چیزی هم بیاد نمیتونه از این سمت ما بیاد، فقط از یه جهت. و به نظرم جای خوبیه. باید برم پایین ببینم چجوریه. مثل این که من اومدم نزدیکتر نگاه کردم، اینجا شیبه، خیلی شیبه خیلی زیادی هم، فکر کنم 20 درجه شیب باشه. اومدم نزدیکتر نگاه کردم، نمیتونیم اینجا کم کنیم، برنامه کنسل، میریم یه جا دیگه. و من چون اولین بار اومدم اینجا مجبورم که بگردم اینجا رو، خیلی جاها رو، اونجوری نیست که بگم یه جایی رو بلدم اینجا تو این لوکیشن و این جنگل برم اونجا، حالا مثلا یه مسیری رو برم جلوتر. اومدم اینجا کلا ببینم که کجاها رو داره، اون جاده رو تا بالا رفتم ببینم کجاها رو داره، اینجاها رو اومدم. حالا بازم باید بگردم. حالا ما 3-4 دقیقه با ماشین فاصله داریم، دوباره باید برگردیم تا ماشین و بریم یه ذره پایین‌تر ببینیم چی میشه. این مسیری که اومدیم بالا رو برگردیم.
میشه نیپلش بغلت بیبی سیبل نوتیف ورزش موزیک و مکلاف روتین یه جوری این دختره کردت موتیف که صداش میکنم دکتر هولا کوین 2020 لامبو 20 الکل رو کنسرت استانبول مملو شبم تهران میبینم این جمعو دیگه رفته تو فیوات فیزیو واسه تو استودیو واسه اون بیزی سفار فیس من وایس کال ویدیو جز بغلت دیگه نمیخوام چیزی خوشش بسکست ایلاین دوتایی می وقت تهران میبرم اینجا جا نشه هیچ وقت پیدات اصلا بگو بسکست ایوان سلامتی چشمات 40 بار میزنیم به هم میکنم شب ایوان فکر کنم صدای آب از اینجا میشه شنید. اون پایین آبه. خیلی خب ما آب داریم. حالا اگرم آب کم آوردیم من قرص تصفیه و این چیزا دارم که از این آب استفاده بکنیم و بجوشونیم. ماشینمون اینجاست ولی میخوایم اون بالا بریم. اون بالا بریم یه جاده رد کنیم بریم اونجا یه چند دقیقه بریم بالا و اونجا کم کنیم. ولی اینجا منابع چوبی خیلی زیادی نداره. این منابع چوبی این پایین هست. اینجا باید ببرم اونجا بریم که وسایل رو ببریم و تارپ و چادرمون نصب کنیم. خب پیمایش رو شروع کردیم. فکر کنم کوچکترین پیمایش جهانه و از این بر بیا از این بر داریم میریم. این یک کمپیه که خیلی خوش به حالمونه چون که خیلی به ماشینمون نزدیکیم ولی ما تجهیزاتی داریم که میتونیم این تجهیزاتی آوردیم که میتونیم خیلی هم از ماشینمون دور شیم. پیمایش 1 ساعت هم داشته باشیم. منتها من به فکر خانومم باید باشم که بتونه با من بیاد. کجایی؟ خب بیای. وسیله همونم چیدیم. من همیشه یه دونه از این پلاستیکایی که برای لباس خریدن این چیزا بهمون میدن و آوردم دورشو بریدم تو جیب بغلم میذارم که وقتی میرسم اینا رو زمین نذارم که حشره بهش بچسبه. میخوام الان چادر اونو نصب کنم و بعد از اینا براتون فیلم میگیرم. همین ابتدای کار که من داشتم زمین رو تمیز میکردم که زیر انداز بندازیم 4-5 جا دستامو زدن. اصلا نمیدونم این همه در حال فعالیت بودم و این پشه های آیدس هم که میگن تپ میاره زدن. ما فعلا چادرمون رو نصب کردیم. پوش دومش رو بزنیم. آتیشمون رو راه انداختیم. طبق چیزی که میبینید دود داره به اون سمت میره و اصلا سمت در چادر ما نمیاد و در طول شبم که مسیر باد امکان داره که برعکس بشه بازم به سمت چادر ما نمیاد. فقط اینجا خیلی پشه داره. یک کاش به سمت چادر ما میومد که پشه ها نزنه بود. نهارم گوشت میخوایم بخوریم. ساعت چنده؟ ساعت 3:05 است. چنجه است با چربی. اینا ترجیح دادیم نهار بخوریم که شب بوی گوشت را نندازیم که اونا رو جذب کنیم به سمت خودمون. این دوتا کنده رو انداختم بگیره برای شب. از الان یه سری کنده هم آوردم با
اره در حال بریدن بودم. تبرم شکسته دستش، نتونستم بیارم، وگرنه این کنده های بزرگو میتونستم از وسط چند تیکه بکنم. یه دونه چاقوی گادفادرم از استاد صدر سفارش دادم، با یه دونه هم دارلینگ که اونم الان 1 ماه گذشته هنوز به دستم نرسیده. استاد صدر گفته آخر هفته دیگه تازه برات میزنمش، که اونا اگر بودن خیلی دستم باز بود. فعلا فقط با همین اره کوچولو کارم را میندازم. یخشون آب نشده؟ خب اون یخچال به درد نمیخوره. یه ذره رو نه سیخ کن. محیطمون هم که این سمت کلن شیبه و کوه، شیبش میره بالا، باز این سمت هم شیبش زیاده، این سمت هم شیبش میره پایین. اونم که ماشینمونه خیلی نزدیکی. کمترین پیمایش جهان رو ما امروز انجام دادیم. یه نکته دیگه در مورد کمپ سایت بگم، این که ما اولا چک کردیم تا فاصله 50 متریمون و 20 متری خیلی دقیق تر که لونه حیوانی چیزی نباشه. بالا سرمونم چک کردیم که شاخه خیلی ضعیفی رو درختها خوش شده نباشه که یه موقع بادی چیزی میفته توی این درختها بشکنه بیفته سرمون، و این نکات رعایت کردیم. این دو تا چیز مشکی هم که اینجا میبینید صندلی هامونه که همیشه پشت ماشینه. الان چون نزدیک بودیم صندلی ها رو آوردیم، صندلی ها رو هم برپا میکنیم که بشینیم. فعلا تا خانوم من اون چنجه ها رو سیخ بزنه که بپزیم زغالم آماده شه، من باید یه مقداری چوب جمع کنم ببرم و بذارم اینجا آماده بکنم برای شب. بارون گرفته، ساعت 4 ما تا آتیش روشن کردیم و وسایل رو چیدیم. پیش بینیم بود که ساعت 6 بارون بگیره. من هنوز تارپ ها وصل نکردم. اوه شدید شد. اصلا دیگه جون هم ندارم، یعنی باید اول غذا بخورم بعد تارپ رو وصل کنم و امیدوارم که این درخت های مقاومتی بکنن تا من این غذا رو بخورم، چون چوبامون خیس میشن. تارپ رو وصل کنم سریع. بارون شدید شده، گرسنمون هم هست، جونم نداریم. خدایا خیلی شدید شد. برو تو، نمیشه دیگه فایده نداره.